بچه‌ها سلام، به یه ویدیوی دیگه با من خوش اومدین. قراره مسافرت شمال با خواهرم و همسرش داشته باشیم، پس با ما باشین. اینقدر وسیله با خودمون برداشتیم که دیگه نمیدونستیم وسایل رو کجا بذاریم. این شد که نصفش اومد وسط من و خواهرم. یه دونه اینجوری اینجا هم رفتیم که یه صابونه حسابی بزنیم به بدن. بچه اینجا توی اتوبان تقریبا نزدیکی دوربر زنجان. اینجا هم رستوران آبشار توی رودباره که خیلی رستوران معروف و قدیمیه. این هم لیست قیمتاش. بچه ها غذاهاش بی نظیره، به خصوص باقلا قاتقش و میرزا قاسمیش که من عاشقشم. اینایی که میبینید همه رو به صورت رایگان برای شما میارن. اینم غذاهامون فسنجون و مرغ سرخ شده که خیلی خوشمزه بود. بعد از خوردن غذا به سمت رشت زیبا راه افتادیم. اینجا هم بازار سنتی رشته که شما میتونین ماهی، انواع ادویه ها، سبزی‌های محلی و کلی چیزای باحال دیگه پیدا کنید. بچه‌ها پیشنهاد میکنم اگه این بازار رفتین حتما رب انار، رب آلوچه و دلار بخرین.
گشت و گذار تو شهر رشت تصمیم گرفتیم که یه بومگردی برای شب موندنمون پیدا کنیم. اینجا کاروانسرای شاه عباسه. بچه‌ها اینجا متاسفانه اتاق برای موندن نداره و فقط رستورانه. بعدش رفتیم این بومگردی خیلی زیبا ولی خب شرایط خوبی برای موندن نداشت. بعد از اون تصمیم گرفتیم بریم یه جای دیگه که یکم فاصله داشت ولی خیلی خوشگل بود. اینم اون بومگردی که بهتون میگم. اگر خواستین براتون آدرس و لوکیشنشون رو میذارم. بچه ما برای یه شب این بومگردی 600 تومن برای 4 نفرمون دادیم که خیلی قیمت فوق‌العاده‌ای بود. تازه بهمون صبونه رایگان هم دادن. خیلی هم خوش برخورد و مهربون بودن که جذابیت اینجا رو چند برابر میکرد. برای شام خوردن. بچه اگر رفتین این بومگردی خیلی انتخاب زیادی برای رستوران ندارین چون محیط روستاییه و شما نمیتونین خیلی جای خوبی پیدا کنین. ولی خب خداییش کبابای اینجا حرف نداشت و خیلی خوشمزه بود. اینم از صبونه خیلی جذابی که برامون آوردن و نشستن توی این محیط و خوردن این صبونه واقعا بهمون چسبید. جاتون خالی. اگه تا اینجا ویدیو رو دوست داشتین و خوشتون اومده لایک یادتون نره و منو سابسکرایب کنید که بتونید بقیه ویدیوها رو هم ببینید. بعدش رفتیم پارک جنگلی سراوان که یه برکه خیلی خوشگل داره که شما میتونید قایق سوار شین. بچه محیط اینجا خیلی خوشگله. پیشنهاد میکنم حتما بریم. اینم از سختی‌های عکس گرفتن و ویدیو گرفتن واسه شما عزیزان. آره نمیشه. قبل پشت صحنه پشت صحنه عکاسی عروس داماد. فیلم افتادن فرید تو آبو داریم. الان کفشش به نگاه کن.
سلام. Som tabaci. Ready? یک. I know you. I know you. I know. خب برگردیم. یکی رو فتوشاپ کرد. داریم به خاک میریم. دو یک بیاید. اما شل چه میکنم؟ جونم نگذاره بک. یا ابر فرز. تانگو بیا. I know you. I know you. I know. حالا وسط تده صوت میکنه. بابا حیات به سانس بوده دار آرشاس بوده. الان میبینین 1.5 متر آبه. دارین ترسم بیشتر. منو بگو. نمیتونم. من گرفتم دیگه. خرید خیلی خوبه. باید یه تور برگزار کنیم خرج مسافرتمون درات. بهش دادم به دوستت. بسه همونجا قشنگه. بای. فرید